سلام. سلام سایه خانم خوبی؟ بالا خانوادتون خوبه؟ سلامتی؟ ممنون. هوا؟ هیچ سلامتی. حالتون خوبه؟ ممنون. سلامت من نیستم. بله بفرمایید. گفتن لباسا رو بندازی روی بند بعد بتون. دست در نکنه. برای تو دور دیروز گفتید بیارم. مقداری رو برد. حتی چه وردی؟ حتی چه وردی؟ خبره توندی. ولی باسا چه دوری نشکن دا؟ یه پای سالم بیمش ابرام آپاس شو کنه. نمیدونم. تجربه ندارم. اینه برام آپاس دیگه. حالا روزی ساعتی یکی بهش بده. دست در نکنه. سرت در نکن. الان بکنم بس دو روزش بوده نه؟ دو روزش بود. اگه باشه آپاس شو کنم. سیمه داره؟ سیمه؟ یا هوا کنسمه. اکرم؟ سیمه هوا. ماشاءالله. کمی آب پزش کن بعد بهش بدی یا دودیش کن. حالا تا این یکی رو خورد بعد میتونی براش آب پز کن. انگار خوب قشنگ میسن توش تازه میتونه بکشی ما ازتش مکن باز بیا دام برو تاشه بیا. دیگه میتونه خرابه بیره.
خونی ممنون سیرم بیرون چیزا که تو؟ آره اگه دیگه ازش استفاده نمی نه استفاده نکنیم چطور میرم پیش Esa objawienie też wyglądały. تشنهش نیست نگاه پای موقع بهتر دوست داشتی مثل در اون رسم زندگیده زاستامش شنو؟ برای جزمه ده دکتر. همین شهیده. چستی بود. قلبي لا تضيعوا سمي لي تعمري ضامر يتسلكني يتسلكني era kışkılıyor. Keşkiliyor. دیگه روزا کاری شدم میخوام برم انباری یه دو پارسه دارم رسیده تی هم یه دو چیف درسی دو سیمه داره مثلا چیف کشکیلو چیف دامه دادیه من پارسیه اضافه یه دستجه بدوزدم و هر چی چه دست میام بدوزدم نه هم را خیلی کنیم
مشتری خیلی بعض اینو بیریم مثلا زیاد اصلا مشتری به خاطر یک کارگاه زین آخر دم روستا یک کارگاه دم روستایی به خاطر کارگاه چه بزرگی کارگر زیاد داره دیش که لباس ایرانی بده مش کاملی بده من کارگاه دیرم باز مشتری در زیاد مشتری من نه مشتری ثابت من حتی لباس نمی‌برن کدام ماهی شش ماهی دایا شاعری زیاد هم لباس نیست از دقت کنیم یک سالش این لباس نمیدارم الان یک سال این لباس ندارم فکر کنم 6 ماه یه بار لباس می‌پوشم به خاطر چون زینه شوی چند زیاد لباس نیما هر شاعری 7 متر لباسی به 7 متر 5 متر تموش متر زومش 7 متر به خاطر چون هزینه شم بالایی انشالله چند چی درستیه اما یه چی باز دیشکو بوی درامد میرش کو بو میاش که مش کار کنی تا مثلا قشنگ ماهی بار بس لباس بس خاطر برام بیا یک کیلو بچه لباس کش آیا خود دانو برو خودم مثل سکنو دانو برو دارم بکن الان دورو ترکی من بشه زنجیری الروزا خیلی به فیلم وصل کنی بیچاره چی دقت کنم خیلی مثلا سیل چنو فیلم دی اخوان خوان داری بودی؟ اسلام چپه ها بودی ده نونو آقا سالات فرمده نبود که زمامزا بشه یعنی تا سالهای کار نمیدونه ایوا تحصیل تحصیل من که بینه باید کار بشه ساده کرده انشالله و زندان خبرته اصلا آزار آقا سالات هم زندان؟ زندان مثلا آزار بیا زندان بیرسه بس کن نابی هیچی بسیار بشی من کن نابی تا ایلی زایر آسد بیا میخوام با اصلا آزار آقا محمد رو بدام بیان تا خیلی پیجیش دنبال شی خیلی محمد داری؟ خیلی اینو اصلا مشتلق خبر چه مشلق بیم تو اومه خبر بدبویه اومه اینا بار کننده بود همین چه خبر آوردان چه کوره نزاش خوبه نه خوبه خوشگلی کاره محمد اسلامو قطعا دونی چی سن وقت دست دار بار کار خلاف همه کار خلاف چرده ایسی 15-16 روز هر لاپ دیدو بیره هر چی چیز همه دان جشن پرس زو چه رو این پاسگاه که من رفتم
من چیکار من خبرش دارم. این پاسگاه که من رفتم این پاسگاه که من هیچ خبری عشه نگی بی فقط دو تجیه کنی انا آقا محمد داخل این انفرادی بود به داغوتیش برای بود هیستاگی سمت نتیش که نرو دنبالش پیجیش نرو بیره ادا لازاش موزایی ایش کنش پیجیش نرو بیره یعنی محمد این 15 روم انفرادی 15 روم انفرادی ایش که چیز پیجیش نرو بیره آنو بده خب انفرادی بید ستا پاسگاه خبر ناشت رو بگو پاسگاه میام بگو من جیوتون داخل انفرادی اسم اینه انفرادی الان؟ حقیقا این شخصی دارم یه دولت شخصی همون زایی بخواه رفیق مایسو زنگ دیگه یه آقا محمد دیویدی می در 15 روزه دست دفعه رچیم دنبالش سر وقتش دید یه آقا محمد اینی ما بش نگفتیم سویس بش نگفتیم چون یه خان یه رفیقه چه کلم بیجره هم درسته چه کلم ادا دو نه یعنی الان اسم محمد زد ظلم چه زندانی؟ و ظلم مواد خیلی دست تا البته با دوستان بجرن ساسو خانوادهشو خبر برن چه اینو به زندونه و ظلم چه دواش دیدن دواش جفتنه دواش جون خیلی ساعتا بیرن او ساعتا پرار چیدن آقا محمد جفتن حتی رفیقش هم خبر نمیشه آقا محمد جفتن سوی خان رفیقشون هم بیاره و حتی با خانوادهشو هم میگن چه ایمان جفتن چه رفیقش نفهمه اسلامه اوی اسلام یه خبر نخبر خوبی چی بیاره بریم ماشنا بسونی یه اتفاقا بدترین خبریه هر تیبو محمد مثلا منا باید دیدان نو بودیم زیکا ما هم تیبانی بخش مثل این کارشه سی جور باید آرم خلاف کار الان همیشه من زندانه من زندانه همیشه کار خلافی که نه یه دفعه با چرامه یه دفعه با خود ایستان کدام معلوم یه چه اون رفیقش خود نیستی اگر من بیام میله یه چیزی خبری دام نه چیزی گفت رفیقان زنگ دیگه الان تو چه هدفی داشتی میستی میگفتی؟ هدفم؟ ها من کار خوب کنم ای بی و دوم ای رفیقه دوم آقا محمد دوم تازیار دوم با چی؟ دوم ایده اسلامه بود مثل اسلامه بود یه خبر چی بیستی بگوی محمد زندانه محمد دوم شده اول اخو خوشحال نیوگو من اتفاق بری واقع همه تصمیم اصلا سیتی محمد دسته کاری لرداری ایزه خطن چه لایز دیگه من چه لایز دونتی اما این خبری بود روزی که محمد و سنه با سنه با خوش بود من در آن سنه قشنگ بود ها حتی میدونم سنه اشتی چی الان صدر سنه نیست این نامش یه خیلی نام این نام همه چیزش نوشته که در پستی محمد چیز من این سپاسگزارم اسلامه اوی تو چطور دونی مسئله رو چیردمی؟ 20 سنه ایراش کافی بکنم زایم چمه؟ 20 سنه آقا محمد من رو سنه با خوش نبودی نه مشکلات شو بیازه آقا محمد سنه با خوش بودی هم سو آدرس دار می سنه ایزایی بخور من 30 سنه چی خواستم برن دنبال کار آدرس من شهری این آدرس من شهری این سنه ایتالی بیرم یا نه بیوریش اول از سنه خستایم ساختمونه مبلغ پیجیری المسنر سنه سیلمه همه کاشر چیدمی ده این سنه رو درد من هم میخواهش میخوام رنسلیش یه تیم خیابون رندان بالش من در میخواه میخواه چی نباش آلات کنم نه مثل سال سنه هونه اجازه نیام چی بینه جلوی چی یعنی می یک قرص صحبت هستی و یک خبر داده خلو میخواه سنه بیامو؟ نه مثل ساختمونه بهش که نیرم حتی بینی آدرسی که بردام یه دنبالش مثل سنه الان مزد دانگام سنه کنم این نیز باید برجت هم بجر من نیران دنبال این سنه چیزی که به در نخواه به دردش نیخواه الان این سنه مزنی جناب رفیقم ایگان بوشه زنی سنه خیلی آزاد کنی؟ من بیچین آزاد کنم چی زندان خیلی آزاد کنی؟ محمد زندان من سنه رسه اساس محمد نیو توش محمد خیلی کاشته باشه یه دیگه چی من نیاره یه دیگه مادی گوشنی یه دیگه مادی سنه دیخوان جو بخوان آزاد کنم این سنه رو باشه ارسی شو جد بخش آقا امیر بیاد تیخان خمیده شد دست امیر صافره مشکلی نیست مثلا یه نیمه دستم مشکلی آقا امیر اول بسیتون سنه بش بیاد اگر امیر اومد سیستم ساختمون این آدرس یعنی چه ما میگن دنبالش ماشی ولی دنبال سنه بزن یوری چه صبح شوکت شنبه آورا دنبال چه خانم سیکا اسلام بدونم تو میکشی چه دازاکی ما بدونم اتفاقا که آدرس که آزاده میکنم
Ondan sonra bir بعدی نمی‌شونه. داری سیستم؟ و درس می‌خونه صبح بخیر برای پیجی محمد داوودی دوباره بخیر برای پیجی سند داوودی یک که همه چی داخل نوشته که پستی محمد چیزی کاری که مرسی آزادی الان برای چی دعوت تو؟ این بعدی چی هست زندان چی سند البته این سند خیلی چه رفیقان هم دوباره برجه کنه باشه یه خیلی شبور بشه به دردم میخوره مدن نمیخره؟ نه باشه دردم میخوری این بجه مدن میخره؟ نه به دردم میخوری بجه گوی بعدی میاد تیگان گل از خانم و در تیخه خواه در حق خوبی کنم میخوام بگی کنم نه بوم داخلشه نه موشه داخلشه این بعدی نه من خان نه یه چی داخلی نیست که روش گل ناس حالا ایخوایی بمید یا نه از دو اصول نازم داریم اسلام بعدی نگاه برام و در بیخواه همین سر تیگان قضیه کدم اما ایتی داخل این نمیده که من باید هست اگه حتی نگاه برد یه خبری اما به هست در تمام این مدت یعنی محمد داخل زندان بخش انفرادی بوده حتی ماموره هم اجازه ناشتن چیزی میگو که بگو محمد بازداشت بیه تا اجازه ناشتن چون چی خواستن رفیقه چه دوگی الان محمد دوی نشته سلام گل خانم ببخشید چه سن ساختمونه برداشتن یکی از رفیقام بازداشت بود سن آوردم چه آزادش کنم خدا به خود به جرم همدستی با او بازداشت کردم و در انفرادی 15 روز به سر میبرم لطفاً به این آدرس که زیر نوشتم مراجعه کن و سند ساختمان را تحویل بگیر لطفاً من را ببخش من در زندان به کارهای خودم فکر کردم و متوجه اشتباهات خودم شدم دوستتان دارم محمد آدرس هم نوشته شماره پرونده هم نوشته خیلی شعری هم نوشته کدومش اما قابل خوندن به خصوصی نمیگونش میخونم چیزایی چی مثلا بالکن جو بود حالا گل خانم ناراحت نباش همین که متوجه شدی سند اصلی کجاست و محمد حالش چطوره خودش کلی ارزش داره الان متفکر چه چیزون محمد رو یه چی رفیقش آزاد کنه خش جفته الان چند وقت من بازش انفرادی بود مشکل پشمانی حالا همه چیز درست میشه همین که فهمیدی کجاست خودش کلی ارزش داره چی میرسی؟ دوست دارم شما مشکل نمید ادامه چه؟ نامتو نه؟ دوتی پا نامتو بوید؟ ادامه کتابون بیا بگی نامه چی بابام بیا چی باباته؟ چی باباته؟ جسمانه؟ آقا محمد نش کرده رفت دنبال کار اگه همون بابامش رفت اصفهان دنبال کار محمد رفت اصفهان میری تلاش کنی در روز میری تلاش کنی
کامل ستاشون بکنیم. الان خوبشون نکنم. حالا نامه رو بذار جایی برش داره، شاید یه روزی لازمت شد. اسلام که از قصد اینو نخواست بهت بده. چیز مهم نمیشه مثلا بخوام آدرس بیم محمد نش میشه چه اول خوش بخورم بیم یا بچی که تا محمد الان زندانه با چند وقت آزاد میکنه چون در دو ماه زندان بیاریم زندان همیشه با زندان تو تو آرمی خلاف کارتون آزاد میکنه محمد در خلاف کاره جنس آهه چه؟ نه نامزداست سنج بینش بید Omstagaas, dan heb ik Galien in Amsterdam. Ada khasi dia? Nah, yo pasien dia.
یعنی یه مدل چیف راستی کنم بخواه سرای خانم بله یه نمونه دوزن سید یه نمونه نه با خود بره من شهر نشون بره اجا قبولش شده بگی به تا چند تا مدل شب دوزی باشه حتما. با تکمش چه راستی زایده جون سینه برون بیا یه پاسه بدوسی
تشيز قشكو میگم ایسو اگر دیری مشتری خود جرفت مثلا بگی تا به تعداد زیاد و ایچ لیستی نمونه دوزان باش. باش
خیلی خوشگل شد. خیلی خوشگله بود. کیوت و ملوس. شمش دخترش خیلی خوشگله بود. گل ناش من بسیار شمش برم بخوره بودی سیده اجرای آرشتی شکلم از اساس میمونش ریاسه مازه آسمانش مدرسه یا بوس قلم خودکار گوشی کاربرد داره. خیلی مثلا کاربرد داره. مثل شناسنامه در زیبشن چه بینی شناسنامه دفتر کاره خیلی کاربرد داره. مثل شخصی نه میبینیمش اسایی باید اگر بیری مغازه فکرشو خوبی استقبال شده پارچه ضایعات زیاد داره. میتونم ضایعات باش باش حالا کناری بابا